شنوندگان گرامی، یکی از احکام واجب در آیین بهائی تربیت فرزندان است. حضرت بهاءالله در کتاب اقدس تربیت پسر و دختر را بر هر پدر و مادری واجب شمردند. حتی فرمودند که هر کسی کودکی را تربیت نماید، مانند آن است که فرزند حضرت بهاءالله را تربیت نموده. ملاحظه فرمایید که مقام تربیت در آیین بهائی چقدر بلند و ارجمند است که شارع و بنیانگذارش که بهائیان او را مظهر الهی می شمارند، پیروان خیش را با آن آیه هدایت می فرماید که تقرب به او از جمله از راه تربیت فرزند حاصل می شود. در آثار دیگر حضرت بهاءالله نیز به این امر تعلیم و تربیت تأکید اکید نهاده شده است. مثلا در لوحی که به نام اشراقات معروف است چنین می فرماید: قلم اعلی کل را وصیت می فرماید به تعلیم و تربیت اطفال. و در لوح دیگر می فرماید: قلم اعلی وصیت می فرماید به تربیت اولاد. اگر والد در این امر اعظم که از قلم مالک قدم در کتاب اقدس نازل شده غفلت نماید، حق پدری ساقط شود. ببینید چقدر اهمیت داره. می‌فرماید حق پدری از چنین کسانی که از تربیت فرزند غفلت نمایند ساقط می‌شود. حضرت عبدالبها در تأکید تعالیم بهائی چنین می‌فرماید: در کتاب الهی در این دور بدیع تعلیم و تربیت امر اجباری است نه اختیاری، یعنی بر پدر و مادر فرض عین است که دختر و پسر را به نهایت همت تعلیم و تربیت نمایند. بر اثر این حکم و این آثار که در کتاب دینی آیین بهائی آمده است، جامعه بهائی در ایران در قرن 19 در زمانی که از مدارس جدید اثری نبود و به تربیت دختران و زنان ابداً عنایتی نمی‌شد، به تأسیس مدارس دخترانه پرداختند و برای تربیت دختران خیش اگر جایی مدرسه نبود معلمینی برمی‌گماشتند. نزدیک به 50 مدرسه پسرانه و دخترانه در نقاط مختلف ایران تأسیس نمودند، در زمانی که بسیار تعداد این مدارس کم بود و هزاران دختر و پسر به نعمت سواد نائل آمدند. این است که تعداد اشخاص با سواد و تحصیل کرده در میان زنان و مردان بهائی به نسبه بسیار زیادتر از جامعه های دیگر بود. و با آنکه جامعه بهائی با کوشش ها و دسائس دشمنانش در پرده مجهولیت باقی مانده بود، در ترقی مملکت تأثیری بسیار مؤثر گذاشته بود.
حکم تعلیم و تربیت در امر بهایی فقط تشویق و توصیه نیست، بلکه از واجبات است. چنان که شنیدید، غفلت از این دستور سبب می شود که از والدین حق پدری ساقط می شود. حتی حضرت بهاءالله فرمودند اگر پدر و مادری از عهده این حکم اجباری بر نیاید، باید هیئت جامعه در ظل مؤسسات انتخابی خیش که به محافل روحانی معروفند وسائل تعلیم و تربیت آنان را فراهم سازد. امروز بهایان در سراسر عالم صدها برنامه عمران و رفاه طرح و اجرا کرده و می نمایند که اکثر این برنامه ها مربوط به امر تعلیم و تربیت می شود. همچنین برنامه های دیگری برای بهداشت و امور دیگر از قبیل کشاورزی و غیره نیز هست، ولی اکثرا ارتباط به تعلیم و تربیت می یابد. اما تعلیم و تربیت در آیین بهایی ابعاد متعددی دارد. یکی آن که تعلیم همیشه با تربیت همراه است، یعنی به کودک فقط سواد و علوم و صنایع سودمند نمی آموزند، بلکه اخلاق و آداب روحانی رحمانی اهمیتش از تعلیم بیشتر است. حضرت عبدالبها می فرماید مدارس علوم باید دبستان تعلیم و ادب باشند، در آداب و اخلاق بیش از علوم و فنون اهتمام نمایند، زیرا ادب و نورانیت اخلاق مرجح است. اگر اخلاق تربیت نشود، علوم سبب مضرت گردد. این قضیه را بسیار ملاحظه داشته باشید که اساس دبستان اول تعلیم آداب و اخلاق و حسن اطوار و کردار باشد. جنبه از تعلیم عمومی که در امر بهایی هست، متاسفانه امروز در اغلب نقاط جهان فراموش شده و تمدن کنونی جهان تأکیدش بر آموزش علوم و تکنولوژی است و عکس العملی که به واسطه انحطاط ادیان در زمان کشفیات جدید در قرن 19 تولید شده و مردم روشن فکر دین را انبانی از خرافات و تهجر فکری میپنداشتند، هنوز ادامه دارد و تعلیم آداب و مکارم اخلاق در مدارس جدید وزنی چندان ندارد. این است که مدارس حتی از دبستان منبع فساد اخلاق شدند. علوم اکتسابی با وجود اهمیت و لزومی که دارد، به اندازه انسانیت انسان ارزش ندارد و انسانیت جز از طریق محافظت از سرشت و فطرت پاک انسانی حاصل نمی شود و تمسک به روحانیت و معنویت همراه با تعقل و تفکر است. دیگران که امر بهایی مادر را اول مربی کودکان می شمارد و وظیفه تربیت اولاد در وهله اولا مربوط به مادران است، این است که بهایان بر تعلیم و تربیت دختران بیش از پسران اهمیت می نهند، زیرا این دختران روزی مادران گردند و مسئول تربیت اولادشان شوند. نکته دیگر آن که در امر بهایی توصیه شده است
که مقصد از تعلیم تعلیم علوم و صنایع سودمند است، نه اینکه انسان سالها زحمت بکشد و به اصطلاح دود چراغ بخورد و پس از خاتمه تحصیل کاری که نفعی برساند از او بر نیاید. حضرت بهاءالله در یکی از آثار خویش به نام تجلیات چنین می‌فرماید: تجلی سوم علوم و صنایع است. علم به منزله جناح است از برای وجود و مرقات است از برای صعود. تحصیلش بر کل لازم، ولیکن علومی که اهل عرض از آن منتفع شوند، نه علومی که به حرف ابتدا شود و به حرف منتهی گردد. وقتی به تاریخ نظر می‌کنیم، ملاحظه می‌نماییم در زمان‌هایی که قشریون انحصار طلب بست علوم و تنویر افکار را مخالف منافع خود می‌دیدند، علومی را تشویق می‌کردند و اصلاً علم می‌شمردند که فرموده حضرت بهاءالله از حرف آغاز می‌شد و به حرف پایان می‌یافت. مباحث کلامی و اختلافات تفسیری کتب مقدسه و از این قبیل مورد نظر بود و بس. تا زمانی که چنین بود، کشورها در حال جمودت بودند و رو به انحطاط نهاده بودند و تحصیل علوم و صنایع و داشتن حرفه و کار در میان نبود، در حالی که در امر بهایی درست برعکس آن است. اما به نظر بنده از بزرگترین امتیازات حکم تعلیم و تربیت در آیین بهایی آن است که تعلیم و تربیت نه تنها برای پسر و دختر لازم است و واجب است، بلکه آیین بهایی سیستم تعلیم و تربیت را در سراسر عالم مبتنی بر یک اصل سفارش می کند و می گوید همه جا باید مردم را از کودکی برای یک مقصد بپروراند، یعنی مردمی تربیت شوند که به وحدت عالم انسانی معتقد باشند. حضرت عبدالبها چنین می فرماید: تربیت عموم لازم است و وحدت اصول و قوانین تربیت نیز از الزم امور، تا جمیع بشر تربیت واحد گردند، یعنی تعلیم و تربیت در جمیع مدارس عالم باید یکسان باشد، اصول و آداب یک اصول و آداب گردد، تا این سبب شود که وحدت عالم بشر از صغر سن در قلوب جا گیرد. و در جای دیگر می فرماید: حضرت بهاءالله وحدت تربیت را اعلان نموده که به جهت اتحاد عالم انسانی لازم است که جمیع بشر یک تربیت شوند، رجالن و نساءن، دختر و پسر تربیت واحد گردند، و چون تربیت در جمیع مدارس یک نوع گردد، ارتباط تام بین بشر حاصل شود، و چون نوع بشر یک نوع تعلیم یابد، وحدت رجال و نساء اعلان گردد، بنیان جنگ و جدال برافتد و بدون تحقق این مسائل ممکن نیست، زیرا اختلاف تربیت مورث جنگ و نزاع.
امروز در بسیاری از ممالک هنوز تعلیم و تربیت دستخوش سیاست است و برنامه‌های کتاب‌های درسی در مدارس از دبستان تا دانشگاه مردم را چنان بار می‌آورد که خادم سیاست خاص کشور خود باشند، نه معتقد به وحدت و اتحاد نوع انسان. مثلا در بسیاری از کشورها می‌بینیم که با همسایه‌های خود اختلافات ارضی دارند و درباره مرزهایشان با یکدیگر توافق ندارند. در مدارسشان اطفال از کودکی چنین تربیت می‌شوند که دشمن همسایه خود باشند و در کتاب‌های درسیشان مطالبی می‌نویسند که آتش کینه یکدیگر را تیز نماید. در تاریخ دست می‌برند هر امیر یا فرمانده‌ای در زمانی بر کشور دیگر غلبه نمود در نزد ملت خود قهرمان است و در نزد دشمنش شیطان مجسم شناخته می شود و با نفرت از آن یاد می کنند. این کینه توزی در کتاب‌های درسی به واسطه مؤلفان طرفین منعکس می گردد تا مبادا این کینه و دشمنی و حس نفرت در قلوب مردم این کشور فروکش نماید. خوشبختانه دستگاه سازمان ملل متحد اخیراً متوجه این نقیصه شده است و تغییر متون این گونه کتاب‌های درسی را گوشزد دولت‌های مختلف کرده و می‌کند. ما همه ساخته و پرورده تعلیم و تربیتی هستیم که دیده ایم. پس تعلیم و تربیت عمومی و اجباری در امر بهایی خود آلت و وسیله‌ای برای تربیت نوع انسان است، به نحوی که او را به سوی محبت و وحدت و ادراک یگانگی بشر بکشاند. شنوندگان گرامی، باید دعا نمود که زودتر این انسان باهوش و خردمند ولی در این حال مغرور و غافل بیدار شود و خیر و مصلحت خیش را در عمل به موجب تعالیم الهی مشاهده نماید تا از این گرداب وحشت و خصومت و کینه و عداوتی که در آن افتاده خود را بیرون اندازد و بر کشتی سعادت و آسایش بنشیند و به ساحل نجات راه یابد. جانتان خوش باد.